چرا که معمولا اون اشخاصی که به دنبال طلا هستن طلا رو در طلا فروشی پیدا نمیکنن، بلکه اونهایی که دنبال طلا هستن، کاشفین طلا، در معدنها، بین سنگ و لاخ‌ها، بین خاک‌ها و شنها دنبال طلا میگردن یا الماس یا هر چیز قیمتی، و تا نگردن خودشون رو نخوان وفق بدن با خاک و گل و با چیزهای سطح پایین، نمیتونن اون الماس یا جواهرات یا سنگ‌های قیمتی یا زغال سنگ یا هر چیزی که بین اونها هست رو کشف کنن. معمولا اشخاصی که میخوان فقط طلا رو در طلا فروشی بخرن یا کسب بکنن، اون موقع باید چیکار بکنن؟ قیمت خیلی بالایی بدن. اما اونهایی که حاضر هستن که کمی سختی بکشن، اون موقع است که بین خاک و گل ها میتونن طلا هم رو پیدا بکنن. به همین دلیل هر کسی نمیتونه واقعا کاشف طلا باشه. همینطور هم بعضی از خصلت ها هست مانند بخشایش که اینها به عبری بهش میگن لوتر یا معویر میدوتا، یا به فارسی بهتر بگیم گذشت. اینها معدن هایی هستن که درسته که یه مقدار با سختی همراهه. واقعا بعضی موقع هست که انسان سخته که بخواد ببخشه، سخته بخواد گذشت بکنه، فراموش بکنه، ولی هنوز اینها معدن‌های پر از طلا و جواهرات هستن که موقعی که کمی زحمت میکشه انسان، اون موقع است که به اونها پی میبره. چرا که حاکمین فرمودن که راز یا ثروت بخشایش چیه؟ بخشودگیه. یعنی چی؟ یعنی اینکه تا اینکه انسان نبخشه نمیتونه مورد بخشش قرار بگیره، و بالاترین کسی که ما بهش بدهکار هستیم و میخوایم مورد بخشایش قرار بگیریم کیه؟ خداونده. هیچ کسی نمیتونه بیاد بگه که هشم از من طلبکار نیست، یا من نسبت به هشم هیچ دینی ندارم، یا هیچ کسی نمیتونه بگه که من هر کاری که کردم رو حساب بوده. بالاخره هر کسی تو زندگیش یک لغزش های داشته و یک نافرمانی های داشته نسبت به هشم، که موقعی که میاد و از یک وکلایی و اترنی های استفاده میکنه، همون باعث میشه که خودش هم در حضور هشم چی بشه؟ بخشوده بشه.